سلام دوستای عزیز، با امید که همه شما جور صحتمند باشین. خوش آمدین به برنامه نگینه‌ها با من مهناز عالم. بسیار خوشحال هستم که بازم میهمان خانه شما شدیم. امشب دیگه شب دوشنبه، آخرین دوشنبه سال 2021 که ما مکتب رفتیم، چرا که سر از هفته بعد بخیر رخصتی ها شروع میشه و من بسیار هیجانیستم برای رخصتی ها، چون واقعا خودم به رخصتی بسیار زیاد ضرورت دارم. اگه متوجه شده باشین من قدر زیاد فعال نیستم در فیسبوک و در اینستاگرام و بیخی یادم رفت که عکس رسومی را پرتم که براتون نشان میده که من چقدر مصروف هستم و مطمئن هستم که شما عزیزان بسیار مصروف هستین در چند هفته، چرا که ترم اول شروع شده و یا سیمستر هم گفتم میتونیم برای شاگردای لیسه، اما ترم اول شروع شده برای ما شاگردای مکتب پرایمری و یعنی امتحانات، پروژکتاس و هر چیز است و بسیار مصروف هستیم. من شخصا دمی چند هفته آخر هیچ یادم نمیاد که من شیشته باشم، همونطور استراحت کرده باشم و ریلکس کرده باشم. امی میخیستم نیم وقت و نه وقت میخیستم، تیز کردم نان چاشت مجور میکردم، چای صبح مجور میکردم، یک میوه یک چیز برای مادرم مجور میکردم، تیز کردم اون رو میخوردم، میرفتم مکتب درس با ساعت چاشت هم بسیار مصروف هستیم، چرا که من امره معلمای دیگه کمک میکنم و شامل چند گروپ دیگه هستم که آخر پروگرام رو بهش کمک گپ میزنم، اما چاشت هم مصروف هستم. باز درس زیادتر وقت از طرف چاشتم ریاضیسته که بیختی میفهمین که هندسه بسیار بد میاد. چاشتم ریاضی رو میخوانم، پس میایم خانه تیز کرده یه چیز میخورم، داین زمان کارخانگی ما میکنم، باز نان شب میخورم، باز درس میخوانم، باز خواب میشیم. البته روزا تیر شده میره باور کنین که چند دفعه آخر نمیفهمم که چطور به قضیه تیر شده. بسیار هیجانیستم برای رخصتی‌ها و هفته بعد که هفته اول رخصتی هستم من پروگرام ندارم، اما هفته دوم رخصتی ها یک پروگرام می داشته باشیم که یک کمک راجع به کارهایی که در رخصتی کردم میتونین راجعش صحبت میکنم. من بسیار هیجانیستم قسمتی میبینیم برای رخصتی ها. خب برنامه امروز ما دو بخش داره مثل همیشه واره که در بخش اول ما راجع به یک موضوع گپ میزنیم که در جامعه و بسیار زیاد موضوع مهم شده در چند وقت و بسیار زیاد راجبش صحبت میشه و خلاصه بسیار یک موضوع مهم است در چند وقت و او شبکات اجتماعی است. میفهمین دوستای عزیز اگر از این پروگرام اول تا به حال پروگرام‌های ما رو تعقیب میکنین میفهمین که ما چندین بار راجب از این موضوع گپ زدیم، اما تصمیم گرفتیم که راجبش بازم گپ بزنیم، چرا که قسمی که میبینین تکنولوژی در حالت پیشرفت است و روز به روز هر چیز تغییر کرده میره. از اون خاطر بسیار مهم است که من راجع به این موضوع گپ بزنم، چرا که ما نوجوانا بسیار زیاد از این شبکات اجتماعی استفاده میکنیم بر چندین چیز، اما گام راجع به صحبت میکنم در بخش اول و بخش دوم ما میبخشیم مثل همیشه وار رسمی هفته برنامه نگینه است که براتون نشان میدم و در این زمان یک کمک راجع به چیزای دیگه صحبت میکنیم، مشکلات زندگی، چیزایی که کلمه میتونیم قصه میکنیم، مثل دوستا ور قصه میکنیم. خب و امید است که برنامه امروز ما خوشتون بیاید و تا آخر با ما باشید. برنامه خداوند یکتا برنامه امروز آغاز میکنم. و قسمی که گفتم دوستای عزیز بخش اول ما راجع به شبکات اجتماعی و من براتون گفتم که من چرا راجع به این موضوع بازم صحبت میکنم، چرا که هر روز چیزای تکنولوژی تغییر کرده میره و در حالت پیشرفت است و مهم است که ما نوجوانا بفهمیم که چی گپ است. خدای چند وقت صاحبای کمپانیای شبکات اجتماعی بسیار زیاد زیر فشار قرار گرفتن، چرا که یک تعداد زیاد از مردم انتقاد کرده سرشان که یعنی چرا کنترل نمیکنین و که در این اپایتان چی میگذرد. روز به روز تعداد نفره که
شکایت میکنن از شبکات اجتماعی زیاد شده میره و دلیل شکایتشان ایست که میگن که سر ساعت روانیشان تاثیر کرده، رابطهشان با غذا خراب کرده، چرا که در چند وقت نمیفهم متوجه شدن. یعنی اکاونت هایی که قسم بگویم قسم نشان میتن که یعنی باید بسیار لاغر باشی و قچیز نخوری، چون نوجوان هستیم با این موضوع زیاد باید راجبش گپ بزنم. این چیزا زیاد شده و اکاونت هایی که تشویق میکنن نوجوان ها را و خودکشی کردن، این اکاونت ها زیاد شده و تعداد اکاونت هایی که معلومات غلط و چه قسم برتان بگم و غلط را بگم دیگه، معلومات غلط را به مردم نشان میتن و برشان میگن. این اکاونت هم زیاد شده. خلاصه بسیار زیاد دولت بعد این شبکات اجتماعی صاحباشان قرار گرفته. خوب از خاطر راجع به زی گپ میزنیم دوستای عزیز امروز که یعنی شبکات اجتماعی خوب است یا بد، و راجع به خوبیاش گپ میزنیم، راجع به بدیاش گپ میزنیم، چرا که خوبیایش هم زیاد شده، بدیایش هم زیاد شده، اما باز کمک خوبیایش هم کم شده و بدیایش هم کم شده. خوب شروع میکنیم با خوبیای شبکات اجتماعی که اولش ایست که میتونیم به تماس باشیم با فامیل و دوستایتان. این رقلگی میفهمن از همون خاطر نامشون شبکات اجتماعی است، چون که با استفاده کردن شبکات اجتماعی شما میتونید اجتماعی باشین. ما مثلا که اعضای فامیلتان که خارج از کشور زندگی میکنین زندگی میکنن، یا دوستایتان که مثلا به مکتبای دیگر رفتن اما بسیار نوشون رابطه خوب دارین، میتونین بازم همشون با تماس باشین. یک چیز هست که ما کمک بکنه که با دیگرها به تماس باشیم. و شبکات اجتماعی فقط اینستاگرام، تیک تاک، فیسبوک نیست. در جمع شبکات اجتماعی واتساپ هم میاد، وایبر هم میاد، اسکایپ هم میاد که تزید ناما حتما شما آشنا هستین، چون مادر جان و پدر جان استفاده میکنن از این شبکات اجتماعی. مثلا در فامیل من مادر جانم، من پدر جانم و دوشان از چندین اپ استفاده میکنن برای به تماس بودن با اعضای فامیلشان. و مطمئن هستم که در فامیل خودتان هم یک تعداد زیاد از اعضای فامیلتان استفاده میکنن. ما جوانا شاید استفاده نکنیم، اما کسایی که در دور ما هستن به امکانات زیاد استفاده میکنن در حالت امروز که زندگی میکنیم. مخصوصا اگر ما در خارج زندگی میکنیم، یک تعداد زیاد از کسایی که در خارج زندگی میکنن از این شبکات اجتماعی استفاده میکنن. دومین خوبی شبکات اجتماعی است که ما میفهمیم که در دنیا و در جهان چی میگذره. بدون شبکات اجتماعی برای ما بسیار سخت بود که از هر چیز خبر شیم، چرا که هر چیز در خبرها پخش نمیشه. مثلا ما اگر اینستاگرام و فیسبوک داشته باشیم میتونیم خبر شیم که خب مثلا در اینی مملکت اینی چیز برگزار شد، یا مثلا در المپیک از طریق فیسبوک ما فامیلم میتونستیم در وقتای آگست جولای که المپیک بود میتونستیم که ببینیم که کی در کدام سپورت کدام درجه را بود و بسیار ما را کمک میکنه تا خبر باشیم از این که در دنیا چی میگذرد، تا که ما پس نمانیم از این چیزا. سومین خوبی سوشال میدیا یا شبکات اجتماعی است که ما را کمک میکنه تا که در چیز اشتراک کنیم. اگر شاید متوجه شده باشین، اما در شبکات اجتماعی زیاد اعلانای هر چیز میاد و از چی چیزا میاد؟ مثلا از مظاهره میاد، اعلانای واکسین میاد، اعلانای رای دادن میاد و ثابت شده در بررسی‌های مختلف که شبکات اجتماعی ما را کمک میکنه تا که در هر چیز اشتراک کنیم و بسیار از این نگاه ما را کمک میکنه تا که پس نمانیم از هر چیز. در امریکا دیدن که این نمره فیصدی نفرایی که رای دادن در انتخابات گذشته تقریبا 15% یا 17% زیادتر بود نسبت به سالهای قبل، چرا که یک تعداد زیاد از نفوس از شبکات اجتماعی استفاده میکردن.
و آخرین خوبی شبکات اجتماعی است که برای ما هر قسم امکانات مساعد میکنن و یا به اعلان ربط داره که بعض وقتا در شبکات اجتماعی اعلانهای مختلف میاد که مثلا اینمی صنفای سپورت است که از تیکواندو یا از فوتبال یا صنفای اکسترای ریاضی و ساینس که تا شاگردان کمک کنن و امکانات کار است که مثلا اینی نمره را زنگ بزن شاید صاحب کار شوی. اینی چیزا به درد آدم میخوره وقتی که مثلا به چیز ضرورت می داشته باشه. بعضی وقتا اعلانش میاد و ما را زیاد کمک میکنه. یکی از دوستای ما خوارکلانش که صنف 12 است از طریق ازمی اینستاگرام تانست که یک کار بر خود پیدا کنه در یک بانک و بسیار خوش است که ازمی شبکات اجتماعی چون کمکش کرد. خب راجع به بدیهای شبکات اجتماعی گپ میزنیم که شاید متوجه شوین، اما نمره بدیهای شبکات اجتماعی نسبت به خوبیایش یک ذره زیادتر است. خب اولین بدی شبکات اجتماعی است که میتونین کسای دیگه میتونن که آزارتون بدن. خب از هر نگاه میتونن آزارتون بدن، میتونن نشته کنید که ما درنگ هستی، که ماشین از راجع به مملکتت بد صحبت کنن یا بگوین که خب تو ارزش نداری و تو مهم نیستی. اینه تو چیزا به نام سایبر بولینگ شناخته میشه وقتی که یک نفر یا یک گروپ به یک نفر دیگه یا یک گروپ دیگه ضرر میرسونن از نگاه حرفایشان و گپای بد میزنن و آزارشان میتن و اذیتشان میکنن. این یک بدی شبکات اجتماعی است که از طریق می شبکات اجتماعی زیادتر وقت شاگردان یک دیگر را اذیت میکنن. دومین بدی شبکات اجتماعی است دوستای عزیز که میتونیم که معتاد شویم. نه مقصد من این نیست که معتاد شویم که مثلا خدای نخواسته مثل مواد مخدر وارد، اما شبکات اجتماعی اما تو یک چیز هست که یک دفعه که شروع کردی به استفاده کردنش ایلاش دادن نمیتونی که استاپ کنی. میخوای که من استفاده کرده بری استفاده کرده میری. مثلا برام من صدها بار شده که من مثلا گفتم تو من اینستاگرام میرم، من فقط سعی میکنم که دوستاکای من چی کردن، چیزی پست کردن یا نه، خوب هستن یا نه. سفر روشن میکنم میبینم که چی انداختن، یک چیز دست میزنم 20 عکس دیگه میارم. باز من او عکس ها رو سعی میکنم که چی نشته کرده چرا نشته کرده. باز در فور یو پیج میرم باش میگم یک دقیقه سعی کنم که چی گپ است. هرچی قصد پایان رفته میرم عکس ها زیاد شده میره، چیزای دلچسب زیاد، چیزایی که برای من دلچسب و زیاد شده میره و خلاصه به جایزی که 5 دقیقه تیر کنم 2 ساعت تیر میکنم. خب من راجع به گذاشته گم میزم چون قسم که حالا میفهمین دوستای عزیز چندین ماسک ما شبکات اجتماعی هیچ برشون دسترسی ندار و خودم اینستاگرام خودم چی کردیم بخی دیلیت کردیم اکاونتم هست اما انستال کردیم اپشن. سومین بدی شبکات اجتماعی است دوستای عزیز که بسیار زیاد نفرای منفی است. این چیزا زیادتر وقت مثلا یک عکس اندازی یا یک چیز میکنی کسایی که براتون هر چیز نشته میکنن چیزای منفی نشته میکنن. بارا شده که مثلا من خودم هم دیدیم مادریانم توییتر داره، در توییتر خود میره مثلا سالگیری بچه جاستین ترودوس و عکس خود انداخته که بچه خود بازدازیش مردم نشته کردن که تو چی کار هستی به جای ازی که دقیقی بچه باشی دقیقی تگز باشی اینی چیزا چی غرض دارین او بابا مردکی بیچاره سالگیری بچهش از چی گپ است؟ اما ترس مردم بسیار زیاد چیزای منفی نشته میکنن و وقتی که مردم چیزای منفی نشته میکنن چی میشه؟ ما به شخصای منفی تبدیل میشیم و اینی یکی از بدیهای شبکات اجتماعی است. چهارمین بدی شبکات اجتماعی است که خبرهای غلط و چیزایی که حقیقت ندارن پخش میکنن و تعداد زیاد از مردم باور میکنن به این چیزا. مثلا من یک دفعه در اینستاگرام بودم یک چند ماه پیش بود که
یک عکس دیدم که یک کس انداخته بود که عکس یک دختر بود که لباش خشک بود، چشماش بسته بود، قسمه که ذوب کرده باشه و در زیرش نوشته بود که do not get the vaccine or you will go into coma. اینه تو چیزا مردم به چیزا غلط تشویق میکنن تا که کارا غلط کنن و این خبرهای غلط مردم کمک نمیکنن تا که کارا صحیح کنن و یکی از بدیهای شبکات اجتماعی است. دیگه ای که دوستای عزیز ما نمیفهمیم که همراه کی ما ارتباط داریم. بعض وقتا نه که بسیار زیاد وقتا شده که مثلا یک نفر دیگر فالو کرده خیال یک دوست خود کرده، اما در حقیقت نمیفهمن که کی در پشت صحنه است. بارا مثلا در یک پروگرام از برنامه دکتر فیل شو شاید شنیده باشین که بارا زنا یا دختر جوان آمدن گفتن که مثلا من امروز این نفر به ارتباط است، من نمیفهم که واقعا کی است. فکر میکنن که خب بچهای جوان است، مردای جوان هستن، اما خبر نی که در پشت سر مردکای پیرکی شیشتن پیسگکایشان هم خوردن میرن و هیچ دخترها و زنها خبر ندارن که کی هستن و به می قسم به هزارها شاید حتی میلیون ها نفرها بازی خوردن و خیال یک نفر دیگه کردن و به امکانات زیاد پیسه خودم دادن به اون نفر و چی شده پیسهشان هم سوخته و آخر اون نفر هم نبودن و یکی از بدیهای شبکات اجتماعی است که ما 100% مطمئن نیستیم که ما کت کی ارتباط داریم. و آخرین بدی شبکات اجتماعی است دوستای عزیز که برای ما ترس میده. چطور ترس میده؟ وقتی که ما شروع میکنیم به استفاده کردن شبکات اجتماعی ما عادت میکنیم که یعنی خبر داشتن از کل چیزایی که میگذره در دنیا و جهان و در جامعه و آستا که از این عادت میکنیم. یک روز دو روز که استفاده نمیکنیم بسیار احساس ترس میکنیم، به یک میترسیم که ما پس نمونیم از این چیزا و به این دلیل شبکات اجتماعی یک چیز از که آدم بهش معتاد شده میتونه، از خاطر که میترسیم که یعنی از چیزا پس نمانیم و یعنی نتونیم که به اندازه دیگرها بفهمیم و پس بفهمیم. خب در مجموع شبکات اجتماعی خوب است یا بد؟ به نظر شخصی من، هر کس نظر فرق میکنه، به نظر شخصی من چندان چیز خوب فوق‌العاده و ضروری نیست. یعنی من زیادتر از 4 ماه میشه که من انستال کردیم اینستاگرام و فیسبوک فقط در تلفن مادر جانم است که بعضی وقتا میرم مثلا ویدیو یوتیوب مدش مندازم یا کار دیگه من میکنم که در فیسبوک من هیچ استفاده نمیکنم غیر از اکانت نگینه این دیگه چیز نیست. و امو راستش بگویم در 4 ماه آخر قدر خوش آرام که حال هستم چند ماه پیش نبودم و دلیلش ایست که امی استفاده نکردن شبکات اجتماعی مرا از هر نگاه کمک کرده. کم وقت در تکنولوژی و در کامپیوتر و تلفن چیزا استفاده میکنم که خواه کمک کرده. تشویش از این نیست که من پس میمانم چرا که حالا که مکتب میرم از کل چیز خبر هستم، اما از یکان چیزا پس ماندیم اما کدام مشکل ندارم کدش. و دیگه ای که چیزی نیست که مثلا مرا از درس خواندن و از کار کردنم پس بانه و در مجموع بسیار خوش هستم. و اگر شما مثلا مشکل دارین که شبکات اجتماعی و معتاد شدین و نمیتونین که بس کنین از استفاده کردنش، به نظر من آستا یک انستال کنین، باز چند وقت صبر کنین، باز دیگهش انستال کنین. مثلا من در مکتب رفتم و فکر از یک خمر راجع به کل چیز خبر دارم، چون نمود تابستان هم درس ما خواندم اما در پولیش هم میگذره وقت در شبکات اجتماعی تیر کردم تا که من از کل چیز خبر باشم، آماده باشم که من برم دوستایم بگویم که از این چیز خبر داری، من بر گپ بزنم. اما نه، میرم در مکتب
که 120 چیز نو برآمده که من هیچ ازش خبر ندارم، که مچیم دیسکورد، چیز مودای نو، تیک تاک کلگیره که ببینید که این جاکت های خلطه را پوشیدن، که پتون های خلطه و این کرمه چای که اینقه کلان است او از کل چیز پس ماندیم. اما آستا که کت کلگیر یعنی آشنا شده من کتشان گپ زدم، از کل موضوع خبر شدم. یعنی مقصد من ایست دوستای عزیز که همیشه شبکات اجتماعی بودن کمک نمیکنه. بعضی وقتا باید از خودتان واقعا هم که از اون نفر گپ بزنین، رو بر رو امرش یعنی وقت تیر کنین تا که اجتماعی باشین. بعضی وقتا اینترنت کمک ما نمیکنه. خلاصه ایست که شبکات اجتماعی چیز ضروری نیست که ما حتما باید داشته باشیم. So friends, we're going to talk a little bit about social media and the pros and cons, and I'm going to try to summarize everything I just said just because I talked for a very long time. So you guys, if you've been watching my shows for a bit, you probably know that I've talked about this subject multiple times. And the reason I keep talking about it is because, day by day, technology and everything's developing and everything's changing. So it's good for us teens to know about what's going on, because we teens really do use these platforms a lot. And the reason why I'm talking about social media right now is because in society, it has become a very important subject that many people are talking about. And day by day, the number of people that are concerned about social media and are talking against it is increasing. And they're accusing social media platforms of, showing information that shouldn't be shown. And day by day, eating disorder accounts are increasing, and self-hate and suicide accounts are increasing, and people are really upset about that. So we're going to talk a little bit about the pros and cons of social media so we can get a good idea of whether social media is good or bad. So we're going to start off with the pros. And the first is that obviously you can connect with your friends and your family. And social media does help you to stay social with them, especially if your friends or family members are in different countries. It is a great way to stay in contact with them. And I'm pretty sure that most of your family members are using these platforms, especially if you're living in these developed countries like Canada and US. And I'm pretty sure that your parents or your grandparents or your aunts or uncles are using these. For example, in my household, both my parents are using apps like WhatsApp and Skype and Viber. And these accounts do count as social media accounts as well. It's not just Facebook and Instagram and Twitter and TikTok. The second pro of using social media is that you can learn more about what's going on in the world. And social media is a great way to find out about what's going on, because once it's posted, everyone can see it. And it really will help us to know what's going on in the world. And the next thing that's really good about social media is that it increases participation rates. So usually, I don't know about you guys, but I see lots of ads for things like voting, vaccination, protests, stuff like that. And these ads really do help you to participate in those things. So social media can be something that helps us to participate in different things as well. And finally, it helps us get more opportunities. And this kind of connects with the previous thing that I said about, participation rates. With opportunities, it gives you opportunities for work and taking extracurricular activities and classes. For example, one of my friend's sisters, she got a job through an ad on Instagram that she saw. She got a job at the bank because there was an ad and it had a phone number. She called the phone number and boom, she had an interview, and boom, she got a job at a bank. So it really can help us in many ways. The cons of social media, however, are quite a lot. So the first is bullying. You guys have probably heard of cyberbullying. You've probably had a bunch of presentations about it at school. And I don't really want to tire you guys by talking a bunch about this, but yes, bullying and cyberbullying is all across these platforms, and day by day, the number of cyberbulliers are increasing. The next is addiction. Once you get onto the platform, you say, oh, I'm just going to spend like a good 2 minutes doing this. I'm going to check what's new. And then
you go on your For You page, and then there's a bunch of photos, and then you can't stop, and you end up spending 2 hours rather than 2 minutes. And this has happened dozens and hundreds of times to me, and I'm going to be real honest, it is really addicting. So that's one of the bad things about social media. Although it has many positive things, it is pretty addicting. Kind of like heroin and cocaine. But I guess we can say it like that. The next thing is that it is very negative. There is so much negativity on social media, and some people are just so negative and write the most useless things ever. Like, I remember once my mom and I, we were going through Twitter, because my mom has a Twitter account, and we saw this picture of the Prime Minister who had a picture of him and his son because it was his son's birthday. But people had written the most ridiculous things ever. Like, you don't care about the people's taxes, stop doing this, you should be focusing on the people, blah, blah, blah. Like, dude, the poor man has a kid and it's his birthday. Like, what's the problem with that? Why do you have to talk about taxes when it's some teen's birthday? Like, the negativity is just out of reach in so much that, all this negativity can really turn us into negative people. The next thing is that there is lots of misleading and false information on social media. And I've seen it multiple times. Like, I remember once scrolling through social media and just seeing this post of a girl who's basically fainted or in a coma, lips are dry, eyes are closed. And at the bottom, the caption says that, vaccines will kill you. Dude, people see that stuff and they get scared and they don't do what's right. That's why social media apps, have really been under attack lately, because people are like, what's going on with all this false information? You need to do something about it. And the next thing is that you don't really know who you're socializing with. And this has been proven multiple times. I don't know if you guys have ever seen the Dr. Phil show, but multiple times females have come and said that, I'm socializing with this young man and I'm giving him money. And that young man turns out to be some 70-year-old man who's just taking their money for no reason. And, really, I'm not saying that you shouldn't trust your family members and your friends, but, sometimes there are hackers out there and they could be tricking you. So you have to pay attention to who you're socializing with. The last thing is that it creates fear. The fear of missing out. Because once you get used to using social media every single day and you get used to being on the platform so much, if you don't go on it for a day or two, you're going to be panicked and scared and you're going to feel like, I'm missing out. I can't do anything about this. And, I'm behind on everything. So in conclusion, is social media good or bad? In my personal opinion, it's not the greatest. It's not something that is necessary. If I've talked about this multiple times, but I'm going to share my experience anyway, because we are talking about the situation. I've uninstalled social media for a good 4 months now, and I've been the greatest I've ever been. And it's helped me. Uninstalling it has really helped me focus on myself. Less time on the screen means, better and more sleep. It's helped me to stay a lot more productive because there's nothing that's going to block me from being productive. And although I miss out a little bit on things that are going on, now I don't use social media platforms to socialize. I use myself to socialize. I talk to people. I meet new people. And that's really, in my opinion, the best way to socialize with others, by actually socializing and not digitally or virtually socializing. I remember during the summertime, I would constantly be on social media sites, studying and getting ready for school. I'd also be on social media a lot, trying to get an idea of what's going on in the world so that when I can go into school, no one can talk bad about me and I can fit in with the others and I can know what's going on in the world. But then I go to school and literally there are 120 new things going on. Discord and a bunch of random trends, and girls are wearing tank tops, and some are wearing tank tops and crop tops. Some are wearing these gigantic sweaters and gigantic pants and like these huge sneakers that are like this big. Like, I did
that really showed to me that, you know, social media isn't the only way to get an idea of what's going on. I have to actually socialize with these people to get an idea of what they are doing and what's going on. خب دوستای عزیز، حالا یک وقت کوتاه میگیریم و برمیگردیم. You are watching Omid TV 24. If you'd like to watch our live programs, you can watch it through www.omidtv24.com. شما بیننده تلویزیون امید 24 هستین. اگر میخواین که برنامه‌های زنده ما را تماشا کنین، میتونین از طریق www.omidtv24.com تماشا کنین. تشکر. Thank you. برگشتیم از وقفه دوستای عزیز و در این بخش ما رسمی هفته برنامه نگینه ها را براتون نشان میدم و همچنان راجع به بعضی چیزایی کتاب میبخشیم تا به حال گذشته در 2 هفته راجبش کمک گپ میزنیم. خب این رسمی این هفته برنامه نگینه هاست که این زیادتر از 1 سال خب میشه که ما این در پروگرام نشان داده بودم که این در 2020 در شروع پاندمیک ایره رسم کرده بودم. و اگه خوشتان آمد دوستای عزیز لطفاً در صفحه اینستاگرام و فیسبوک ما لایک کنین. کوشش میکنم که پرتم یادم نمیره. مادر جان اگه یادم رفت برام بگو. خب این رسمی هفته برنامه نگینه هاست، قسمی که میبینیم دفترک است و اگه خوشتان آمد لطفاً لایک کنین. So this is the Neginaha drawing of the week. I drew this like at the beginning of the pandemic, so it's been quite a while since I've shown it, but you know, this is the drawing, and if you like it, please like it on our Neginaha Instagram and Facebook page. Hopefully I don't forget. Mama, if I forget, please tell me. So yeah, this is the drawing. خب حالا دوستای عزیز یک کمک مثل همیشه وارد قصه میکنیم که من بسیار خوش دارم قدرتان قصه کنم. در این چند هفته بسیار زیاد مصروف بودم، بسیار زیاد مصروفه که هیچ نمیفهمم که ما چطور این چند هفته رو تیر کردیم. ادمی هفته که تیر شد 3 پریزنتیشن داشتم و 4 امتحان. هیچ دروغ هم نمیگم، این حقیقت است. معلومای ما که هستیم بسیار خوش دارن که چندین امتحان بتن مخارط خواهد باشه و زیاد خوش دارن که برای ما پروژکت بتن و بسیار زیاد تشویش میکنم راجع به این موضوع. شو وارسوب میکنم چرت زده که من خوب چی کنم و مثلا در این هفته که میایه اگرچه که هفته آخر است خب بازم شروع کردیم یک پروژه نو انگلیسی را و ما که 3 بچه بند ماندیم که هیچ درس نمیخوانن، هیچ بسیار چه قسم بگویم وقت خودم تو تیر میکنن و هیچ کار نمیکنن. یک دختر دیگه هم که دستیم فیلم است که دوستای خوب هستیم برام بسیار شکایت از بچه ها را کرد. خب خدا مهربان است، با امید از اینکه کار خدا کنن و با امید از اینکه پس نمانیم. شکر خدا یک دختر دیگه هم است در گروپ ما که خوبه دیگه وام زحمت میکشم خوبه. خب من قسما نمیخوایم نشان بدم که من فرشته زمین هستم، من کل کار رو خلاص میکنم، من بهترین هستم، بهترین نمره رو میگیرم. نه خب اما حقیقت براتون میگم بعض وقتا کسایی که امروشون کار میکنیم کتشان یعنی زیاد خوش نیستین اما مجبور هستیم که میره تیر کنیم چون متاسفانه در مکتبای خارجی چیزی که معلومه سرش بسیار فکر میکنه نیست که کت دیگر رو چطور کار میکنه. خب 2 هفته رخصتی آمده نیست بخیر. من نمیفهم کارخانگی میگیریم یا نه، نمیفهم که شما میگیرین یا نه. یک تعداد از دوستای میگن که خلاف قانون است که معلم کارخانگی بته در رخصتی یا معلم میگن که ما برتان میتیم دیگه. ما نمیفهم که چی گپ است اما با امید از این که نگیریم که کل ما شاگردا یک ذره استراحت کنیم. بازم راجع به یک موضوع دیگه هم گپ میزنم که مثلا میشه باید یاد کنم به صفت یک افغان وظیفه است که یاد کنم و ایست که ما نباید فراموش کنیم که چی میشه در افغانستان. شکر خدا در بعض پروگرام ها میبینیم که دخترکا میاین و گوینده هستن. خب بازم ترس از این است که یعنی شاید که ما هم نباشه. شکر خدا یک کمتون شرایط برشون مساعد است. خب بازم یعنی
امکانات کار نیست، امکانات درس نیست در بعض ولایت‌ها. خدا مهربان است، به امید زی که طالبکا کتلونگیگکای خود براین از مملکت ما آرام باشه و کل چیز پس به نرمال شود. چون که یعنی نوروز هم آمده نیست، چند ماه بعد بخیر نوروز میشه و نمود نوروز به نظر من نمی باشه اگر سختگیری باشه. مردم هم بیچاره ما نمیتونن که فکرکای خدا دیگه کنن. شما شاید بگین که خب مردم از گشنگی میمرن توی در غم نوروز هستی. خب همون نوروز یک خوشی است برشان، یک فکرشان دیگه خب میکنن و از این خاطر بازم یاد میکنم دوستای عزیز که لطفاً کوشش کنین تا که یعنی یک کمتم در شبکات اجتماعی کنیم یا رجوش گپ بزنم، اما اگه استفاده میکنین یگان خبر و چیزها را امروی دوستایتان شریک بسازین تا که هم میگذره آگاه باشین از چی میگذره در مملکت ما و مثلا اگه کوشش کنین که مثلا برای اعضای فامیلتان که در اونجا هست اگه امکاناتش هست یکان ذره پیسه روان کنین یا در دکان‌های افغان انتقادیگاکای دونیشن هست که پیسه جمع میکنین باز به افغانستان روان میکنین، میتونین به قسمم یک کمک شوین و در چندین اکانت های اینستاگرام پیسه جمع میکنن و به کسای مردم افغانستان که یک ذره غریب هستن مثلا نان میخرن و برشان میتونین به قسمم کمک کنین. خب خلاصه مردمتان اذیت نکنین. بسیار تشکر دوستای عزیز از توجهتان. لطفاً برنامه نگینه را هر یک هفته بعد ساعت 6 بجه روز دوشنبه از طریق تلویزیون جهانی امید 24 فراموش نکنین و فراموش نکنین دوستای عزیز که من یوتیوب چینل دارم. 92% زیادتر از 92% بیننده های اکانت یوتیوبم سابسکرایب نکردن. وقتی 1000 ویو شده در مجموع کسایی که دیدن، اما 31 سابسکرایبر. از او خاطر عذر زاری میکنم دوستای عزیز. اگر میخواین که دخترک مهناز جان و عالم خوش بسازین و کمک شوین کدش، لطفاً سابسکرایب کنین و فراموش نکنین که هر هفته یا روز شنبه یا روز یک شنبه من ویدیو پست میکنم از طریق اکانت یوتیوب. که الله نگهدارتان.